درود و عشق به دوستان عزیزم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. آموزش این کلاس بادی زیبا رو من آماده کردم. از 4 تا موتیف تشکیل شده. برای بافتن هر کدوم از این موتیف ها، یعنی 4 تاش رو هم دیگه 150 گرم نخ کاغذی استفاده شده. کیف خیلی راحت و خوبیه، مناسب بیرون رفتن هست. زیپ و آستر داره کارمون. از این بنده هم براش استفاده کردم. اگه دوست دارید آموزش این کلاس بادی زیبا رو داشته باشید، با من همراه باشید. خب برای بافتن این کیف ما به 4 تا از این موتیف ها احتیاج داریم که یکیشو من بافتم، میریم دومی رو با هم دیگه میبافیم. خب در ابتدا میایم و حلقه جادویی میزنیم. نخ رو از این قسمت بیرون میاریم و یه دونه زنجیره میزنیم. خب داخل این حلقه باید 16 تا پای بلند بزنیم که اول 3 تا زنجیره میزنیم. ببینین حلقه هم میتونیم تنگش کنیم. بعد 15 تا پایه بلند که با این 3 تا زنجیره بشه 16 تا. این اولین پایه بلند، این دومین پایه بلند، میریم 15 تا پایه بلند میبافیم. خب 15 تا پایه بلند بافتیم که با این 3 تا زنجیره شد 16 تا پایه بلند. الان میایم به این زنجیره سوم بست میزنیم. میریم برای رج دوم. شروع رج 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 که 3 تاش به عنوان پایه اولین پایه‌مون، یکیش هم به عنوان فاصله بین پایه ها. میریم روی این پایه بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم، یه زنجیره، دوباره روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم، یه زنجیره، روی پایه بعدی پایه بلند. در پایان این رج ما 16 تا پایه بلند داریم. میریم میبافیم و برمیگردیم. ببینید 16 تا پایه بلند، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. یه زنجیره میزنیم، میایم روی این سومین زنجیره رج قبل و پایه بستمون رو میزنیم. الان میخوایم رج سوم رو شروع کنیم. 1 2 3 3 تا زنجیره میزنیم، داخل این فضا 2 تا پایه بلند. این 3 تا زنجیره در حکم یک پایه بلنده. روی پایه بلند یه پایه بلند، داخل این فضاها 2 تا پایه بلند، 1 و 2. روی این پایه هم یه دونه پایه بلند میبافیم. اینو تا آخر کار انجام میدیم، یعنی تا آخر رج میبافیم و برمیگردیم. پس شد توی فضا 2 تا، روی این پایه ها یه دونه. خب به پایان رج سوم رسیدیم، میایم بست میزنیم. میریم برای رج 4. یه زنجیره میزنیم، روی همون جا که زنجیره زدیم یه پایه کوتاه میبافیم. 4 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4، 2 تا خونه رها میکنیم، روی سومی پایه کوتاه. ببین 1 2 تا رها میکنیم، روی سومی پایه کوتاه میبافیم. سه زنجیره، 1 2 3، 2 تا رها، 1 2، روی سومی پایه کوتاه. 4 تا زنجیره، 1 2 3 4، 2 تا رها، روی سومی پایه کوتاه. یه بار 4 تا زنجیره میزنیم، یه بار 3 تا.
این 4 تا، این 3 تا، 4 3 1 2 3 2 تا رها روی سومی پایه کوتاه. الان باید 4 تا زنجیره بزنیم. گفتیم اول 4 3 4 3، الان 4 تا، 1 2 3 4 2 تا رها روی سومی پایه کوتاه. این کار رو تا آخر رجمون ادامه میدیم. خب در پایان این رج ما باید 16 تا حلقه داشته باشیم. این 3 تای آخری هر 3 تا زنجیره زدم، میام بست میزنم به این قسمت و تعداد حلقه هامون میشه 16 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. الان رج 5 رو میخوایم شروع کنیم. میایم تو فضای زنجیره بست میزنیم، میایم توی فضای زنجیره 3 تا زنجیره میزنیم، همونجا 4 تا پایه بلند میبافیم که با این 3 تا بشه 5 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. اون 3 تا زنجیره اولمون شد 5 تا پایه بلند. ببخشید، 3 تا زنجیره میزنیم و همونجا 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. این یکی از گوشه های مربعمون هست که الان دایره داره به مربع تبدیل میشه. بعد داخل این حلقه 3 تایی بعدی میایم و یه دونه پایه کوتاه میبافیم. داخل حلقه بعدی میایم 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. میریم تو حلقه بعدی یه پایه کوتاه. الان میخوایم اینجا گوشه بعدی رو ببافیم. میایم 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. 3 تا زنجیره 1 2 3 همونجا 5 تا پایه بلند دیگه میبافیم. 1 2 3 4 و 5. حلقه بعدی یه پایه کوتاه. حلقه بعدی 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. حلقه بعدی یه پایه کوتاه و دوباره حلقه بعدی میریم و گوشه بعدی رو درست میکنیم، یعنی 5 تا پایه بلند، 3 تا زنجیره، 5 تا پایه بلند. حلقه بعدی پایه کوتاه، حلقه بعدی 5 تا پایه بلند، حلقه بعدی پایه کوتاه. این حلقه هم میشه یه گوشه دیگه که 5 تا پایه بلند، 3 تا زنجیره، 5 تا پایه بلند. میریم تکمیل میکنیم و برمیگردیم. خب به پایان رج 5 رسیدیم. میایم بست میزنیم. الان میخوایم رج 6 رو شروع کنیم. 2 تا زنجیره، 4 تا زنجیره دیگه هم میزنیم که بشه 6 تا. 1 2
3 و 4. پس 2 تا زنجیر اول زدیم، 4 تا بعدن. بعد این گوشه‌ای که 3 تا زنجیر داشتیم میایم یه پای کوتاه میبافیم. 3 تا زنجیره 1 2 3 همونجا تو همون گوشه یه پای کوتاه دیگه میبافیم. پس گوشمون شد یه پای کوتاه 3 زنجیره، یه پای کوتاه. 4 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4. میم روی این پای کوتاه یه دونه پای بلند میبافیم. 3 تا زنجیره 1 2 3 روی سومین پایه اینجا ببینید 1 2 3 روی سومین پایه یه پایه کوتاه میبافیم. الان 4 تا زنجیره 1 ببخشید اینجا 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 3 تا زنجیره میزنیم روی این پایه کوتاه هم یه پایه بلند میبافیم. الان 4 تا زنجیره 1 2 3 4 رسیدیم به گوشه، یه پایه کوتاه 3 زنجیره همونجا یه دونه پایه کوتاه. 4 تا زنجیره 1 2 3 4 میم روی این پایه کوتاه یه پایه بلند میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، 3 میم روی این سومین پایه بلند یه پایه کوتاه. 3 تا زنجیره 1 2 3 روی این پایه کوتاه یه پایه بلند و دوباره 4 تا زنجیره 1 2 3 4 به گوشه رسیدیم. همون کار رو دوباره تکرار میکنیم. یه پایه کوتاه زدیم، 3 تا زنجیره 1 2 3 همونجا یه پایه کوتاه دیگه، 4 تا زنجیره میزنیم اینجا یه پایه بلند، 3 تا زنجیره روی این سومین پایه بلند میم یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره اینجا یه دونه پایه بلند، 4 تا زنجیره دوباره توی این گوشه یه پایه کوتاه، 3 زنجیره یه پایه کوتاه. تا آخر رج ادامه میدیم و برمیگردیم. خب به پایان رج ششم رسیدیم. بهتره که با دست حالت بدیم به موتیفمون. الان میایم و با بست کارمون رو اتصال میدیم. رج هفتم رو میخوایم شروع کنیم. با بست میایم داخل این فضا و 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 تا پایه بلند میبافیم که با اون 3 تا زنجیره بشه 5 تا پایه بلند، 1 2 3 4 تا پایه بلند و این 3 تا زنجیره شد 5 تا پایه بلند. توی فضای این گوشه ببینید این 3 تا زنجیره که داریم داخلش میایم 3 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 و 3 تا زنجیره 1 2 3 همونجا دوباره 3 تا پایه بلند میبافیم. این گوشه کارمونه، 1 2 و 3 این گوشه. خب میایم تو فضای 4 زنجیره 5 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 3 4 و 5. تو فضای 3 زنجیره که این قسمت باشه 3 تا پایه بلند، 1 2 3 4 5
2 3. فضای بعدی هم که 3 زنجیر است، میایم 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3. این فضا 4 زنجیر است که میایم 5 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 و 5. دوباره به گوشه رسیدیم، میایم 3 تا پایه بلند. 1 2 3. 3 تا زنجیره. 1 2 3. همونجا 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. دوباره توی این فضا 5 تا پایه بلند، 3 تا پایه بلند، 3 تا پایه بلند، 5 تا پایه بلند. گوشه بعدی هم 3 تا پایه بلند، 3 زنجیر، 3 تا پایه بلند. ادامه میدیم تا کارمون به انتها برسه. خب رسیدیم به انتهای رج که 3 تا پایه بلند بافتیم. الان میایم بست میزنیم. و کارمون تموم شد. اینو قیچی میکنیم، بیرون میاریم، میریم از پشت کار بیرون میاریم و گره میزنیم. این نخ پشت کار هم توی این قسمت ها مخفی میکنیم و بعد قیچی میکنیم. گفتیم با دست حالت میدیم. الان باید بریم یه اتو بخار خوب به کارمون بزنیم. 4 تا از این موتیف ها لازم داریم. من اینا اتو بخار زدم. میریم 2 تا دیگه هم آماده میکنیم که با این 2 تا بشه 4 تا و برمیگردیم برای اتصال. خب دوستان من 4 تا موتیف بافتم. اندازه شونم تقریبا شد، ببینید 19 در 19 که البته بستگی به ضخامت نخ رافیامون و دست بافتامون فرق میکنه. الان چیدمانش چجوریه؟ این یکی رو که میذاریم رو، ببینید اینه پشت به پشت، این 2 تا اینطوری قرار میگیره. یکی دیگه حالت مثلثی این طرف قرار میگیره و یه مثلثی هم این طرف. خب ببینید این قسمت و این قسمت دوخته میشه، این 2 تا با هم دیگه. زیرم ببینید این 2 تا هم با هم دیگه دوخته میشه، این 2 تا با هم، دوباره این 2 لایه با هم، این زیرم این 2 تا لایه با هم دیگه دوخته میشه. میریم با هم دیگه بدوزیمش. برای دوختنش هم میتونیم از سوزن و نخ استفاده کنیم، هم با قلاب بدوزیم. ببینید این 2 تا لایه گفتیم با هم دیگه باید بدوزیمش. پس میایم این 2 تا نخ رو از این قسمت بیرون میاریم، یه زنجیره میزنیم، همونجا یه دونه بست میزنیم. خب هر کدوم از این دونه ها با دونه مقابل، این و این باید قشنگ اندازه بگیریم که هر کدومش با دونه مقابلش بافته بشه. پس میایم این 2 تا گیس بافت از اینجا میگیریم، 2 تا گیس بافت هم از اینجا میگیریم، این نخ رو هم همراهش میبریم که بافته بشه. حالا از همشون بیرون میاریم یا بست میزنیم. دوباره میریم بعدی
این از اینجا، اینم از مقابل. ببینید این دوتا گیس بافت و این دوتا گیس بافت و همه رو با هم دیگه میاریم بیرون. دوباره بعدی ببینید این دوتا و این دوتا میبافیم با هم، یعنی بست میزنیم با هم دیگه. دوباره این دوتا و این دوتا با هم دیگه بست میزنیم، هر کدوم با مقابلش. این دوتا و مقابلش اینجاست، با هم دیگه بست میزنیم. میریم تا آخر کار انجام میدیم. خب این قسمت رو وصل کردیم. الان ببینید این دوتا رو با هم دیگه وصل کنیم. الان میایم بدون اینکه نخمون رو قیچی کنیم این دوتا رو اینجا به هم دیگه میذاریم و بست میزنیم. بهتره که فیکسش کنیم. ببینید اینجا که هر دونه به دونه مقابلش وصل بشه. دوباره اینجا این دوتا گیس بافتم میگیریم و از هم دیگه عبور میدیم. این دوتا گیس بافت، اینم تا آخر این قسمت هم همین کار رو انجام میدیم و برمیگردیم. خب ببینید این قسمت هم دوختیم. الان اینجا باید این قسمت بدون اینکه نخو قطع کنیم دوباره اینجا وصل بشه. بعد که این طرف وصل شد میریم طرف مقابلش یعنی پشتش، این دوتا هم به هم دیگه وصل میکنیم، این دوتا هم به هم دیگه وصل میکنیم و میریم این کار رو انجام میدیم و برمیگردیم. خب دوستان کیفمون به این صورت آماده شد. الان باید دور تا دور کیف رو دورگیری کنیم، یعنی سه یا 4 پای کوتاه ببافیم. فرق نداره از کجا نخ رو وارد میکنیم، یه زنجیره میزنیم، ببینید پای کوتاه میبافیم. این نخ رو هم حین باف با خودمون میبریم روی هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافیم تا این قسمت توی این سوراخ دوتا، اینجا هم دوتا، دوباره میبافیم تا برسیم به اینجا دوتا. میبافیم این قسمت رو هم، اینجا دو، اینجا هم دو، اینجا دو، اینجا هم دو، اینجا هم توی این سوراخ ها هر کدوم دوتا میبافیم. 3 یا 4 رج میبافیم و برمیگردیم. خب دوستان ببینید من 3 رج برای این کناره حاشیه بافتم که الانم برای اینکه نخم و اتصالمو انجام بدم. ببینید اینو بیرون میاریم. این به صورت مارپیچی بافته شده بود، یعنی بست نداشت، به صورت مارپیچی بسته شده بود. اینو بیرون میارم، از این قسمت ردش میکنم و دوباره برمیگردونم سر جای خودش. ببینید شد حالت گندمی. نخ رو میبرم پشت و گره میزنم اول و بعدم مخفیش میکنم. خب الان قسمت آستر، دوخت آستر هست. من پارچه آستریمو انتخاب کردم، به صورت دولا گذاشتم این قسمت و الان میام دور تا دور کارمو با صابون خیاطی قشنگ ببینین این قسمت دور تا دور این قسمت رو با صابون خیاطی مشخص میکنم. این جای دوخته که باید بدوزیم دور تا دور کار. بعد حدود 1 یا 2 سانت فاصله میدیم از این قسمتی که با صابون مشخص کرده بودیم. اینجا هم همین حدوداً 2 یا 3 سانتی برای این قسمت و کارمون رو برش میزنیم. برش روی این قسمتی که 2 یا 3 سانت فاصله دادیم.
اینجا قرار میگیره، یعنی انجام میدیم. میریم برش میزنیم و برمیگردیم. خب من کارمو برش زدم، دور تا دور کارمو کوک زدم. این قسمتم ببینید برگردوندم و کوک زدم. این قسمتم باید همین کارو بکنم. الان میخوام برم چرخ کاریمو انجام بدم. میرم میدوزمش و برمیگردم. خب من کارمو دوختم تمیز و مرتب. ببینید الان اومدم من از زیپ 50 سانت استفاده کردم. زیپمو باز کردم و ببینید این قسمت روی این لبه با سنجاق وصلش کردم. اینجا هم همینطور با سنجاق این قسمتم وصل کردم. وقتی میخوایم زیپو ببندیم اینطوری میشه. الان باید اینو با کوک ریز قشنگ یا با چرخ بدوزیم این قسمت رو هم. دوستان وقتی کارمون رو کوک زدیم یا دوختیم میایم این آستری رو وارد کیفمون میکنیم و ببینید اینجا یعنی حالا دوخته شده. یکم پایین تر با کوک سوزن و نخ قشنگ میدوزیمش این قسمت تا بره اینجا و این قسمت هم همینطور. اینو میریم آماده میکنیم و برمیگردیم. خب دوستان من اتصال انجام دادم. ببینید زیپ من به همین زیبایی و قشنگی در اومد. خب برای بندش هم از این بندا من استفاده کردم که ببینید این باز میشه و توی این قسمت قرار میگیره. حالا هر جاشو که خواستین به سلیقه خودتون وصل میکنید که قرینه هم دیگه باشه. به این طرف و این طرف وصل میکنید. خب اینم از کیف کمری زیبای ما که یک کیف خیلی زیبا و قشنگی شده. ممنون دوستان که با من همراه بودید. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید.